अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। اسین زنگ میزنه. الو. تو چه فکر و خیالی غرق بودی که وقت نداشتی گوشی رو جواب بدی؟ هیچی، چشامو رو هم گذاشتم. چشماتو رو هم گذاشته بودی یا بازش کردی؟ شما چی داری میگی؟ اینجور حرف زدن به تو خیلی میاد. این که چجور میتونی یکی رو فریب بدی خیلی خوب فهمیدم. الینا، زیبایی یه زن به چشماشه و وقتی این چشما بی حیا بشن پس اون زن یه عوضی میشه، درست مثل تو. هر تهمتی دلت میخواد بهم بزن، ولی واقعیت اینه که من اینجوری نیستم. میخوای باور کن، میخوای باور نکن، مهم نیست. هر دفعه نمیتونم خودم رو بهت ثابت بکنم. دیدی حرف زدن تو؟ خودت طرز حرف زدن تو ببین. برا تو اصلا چیزی مهم هست؟ تو میتونی ببینی که این چیزا چقدر رو رابطمون تأثیر میذاره؟ این رابطه هیچ اصلا برات مهم هست؟ واسه گفتن اینا بهم زنگ زدی؟ نه، زنگ زدم که یه خبر خوش بهت بدم. تو چی فکر کردی؟ که خونه دختر معصومی مثل حنا رو خراب کرده و خونه خودتو میسازی؟ این توهمته. تو حتی شوهرش هم نخواستی ول کنی. حداقل اینقدر فکر کردی که اون یه مرد متأهله؟ اما تو دخترایی مثل تو لیاقت اینو ندارن که حتی وارد زندگیم بشن. شما هر فکری میخوای بکن اسمی. رابطه ما هیچ وقت مستحکم نبود، چون چیزی به اسم اعتماد وجود نداشت. منم این رابطه سست و ضعیف و تحمل نمی کنم. چرا شما منو از زندگیتون بیرون کنی؟ من خودم شما رو از زندگیم بیرون میکنم. شما رو، علی رو و هر مردی رو که احترام به زنها رو بلد نیستن. واو. من که فکر میکردم شاید گریه زاری کنی و منت بکشی، اما دخترایی مثل تو براشون فرقی نمیکنه. من نه، یکی دیگه. آره، مردی مثل شما باشه یا نباشه برای من هیچ فرقی نداره، که همش بدون هیچ مدرکی بهم تهمت بزنه. میدونی چیه؟ شما لیاقتتون دخترایی مثل حناست که باورش میکنی و این کارا رو میکنی. اون خوب بلده شما رو بازی بده، خیلی خوب بهش اعتماد داری. شهزاده، الو. الینا چی شده؟ تو داری گریه میکنی؟ من چرا باید گریه کنم؟ آی خدای من، لطفاً اینجوری گریه نکنید. باور کنید شما میتونید به من بگید. نکنه اون ناشناسه دوباره زنگ زده بهتون. اسین نامزدیمونو به هم زد شهزاده. الینا من واقعا متاسفم که اینو میشنوم. اون کار درستی نکرده. باید شما رو باور میکرد. و مقصر همه اینا زن شماست.
چی؟ حنا؟ من واقعا متاسفم. واقعا شرمندم. شرمندگی شما قصه و حقارت من و خانواده‌مو از بین نمیبره آقا شهزاد. کارتای مراسم پخش شده. تو این مرحله به هم زدن وصلت میدونی یعنی چی؟ ما چه جوابی بدیم؟ چه جوابی بدیم به مردم ها؟ میتونم بفهمم. منو ببخش لطفا. شاید خیلی حرف زدم. شما بگین برای چی اصلا به من زنگ زدی؟ راستش میخواستم بپرسم که اون ناشناس چه شماره‌ای بهتون زنگ میزد؟ اون از شماره های مختلف زنگ میزنه. همه رو میفرستم. باشه. خداحافظ. الینا دخترم صبونه حاضره ها، بیا صبونه بخور عزیزم. گرسنه‌ام نیست. چی؟ گرسنه نیستی؟ عزیزم آخه این چه کاریه؟ قبل عروسی دخترها همه مراقب خودشون و سلامتیشون هستن، اون وقت تو خوردن و نوشیدن و ول کردن. عروسی در کار نیست. چی داری میگی آخه؟ چرا این حرفا رو به زبونت میاری؟ مامان اون اتفاقی که نمیفته، افسوس خوردن براش فایده‌ای نداره. اسی نمیخواد با من عروسی کنه. چی؟ چی داری میگی تو؟ الینا این چه حرفیه که میزنی عزیزم؟ اون آدم آشغال به اسی نمکسا رو نشون داده. اون بهش عکسای منو نشون داده. و اسین بهش اعتماد کرد و به من گفت دختر هرزه. میفهمی مامان؟ به من تهمت زد. اینجور رابطه فایدهش چیه که بخوای خودتو با سند و مدرک بیگناه ثابت کنی؟ خدا لعنتش کنه. اون زندگی دخترم رو تباه کرد، نذاشت خوشبخت بشه. تو با اسین حرف نزدی؟ تو باید با اسین حرف میزدی نه؟ وقتی تو دل مرد شک بیفته، زن بیگناه هم براش گناهکار حساب میشه. پس فایدهش چیه؟ ای خدا این چه مصیبتی. آخه من امروز میخواستم مراسم حنابندون تو برگزار کنم، باید کف دستت حنا میذاشتم. اما الان یهویی چی شد؟ مامان شما دیگه گریه نکن. چرا گریه نکنم؟ چجوری با مردم چش تو چش بشم؟ جواب مردم رو چی بدم؟ بگم چه اتفاقی افتاده آخه؟ مامان چرا مردم انقدر برات مهمه؟ ما کار اشتباهی نکردیم. مردم اصلاً برای من مهم نیستن. باید خدا رو شکر کنیم که همه چی رو به موقع فهمیدیم. بعد عروسی میفهمیدیم چی کار میکردیم، چه خاکی به سرمون میریختیم مامان. اون بی‌آبرویی که بدتر بود. شما نیازی نیست نگران بشین، دخترتون مقصر نیست. من با داداش حرف میزنم.
من یه چیزی رو نمیفهمم شهزاد. چند روز دیگه من دارم میرم، ولی نمیدونم هنوز مشکل زن تو چیه. هر وقت دلش بخواد میره خونه مادرش. درسته مادرشه، ولی خب باید حواسش به زندگی خودش هم باشه دیگه، نه؟ تو دوباره سرت درد میکنه؟ بله آبجی، تو شرکت بودم شروع شد. قرصم که خوردم. تا وقتی حنا تو زندگی توه سردرداتم خوب نمیشه شهزاد. این دختر زندگی رو برای جهنم کرده. و نمیدونم دیگه زندگی کیا رو تباه کرده. یکیش همین الینا که جلو چشمه. یعنی چی؟ مگه الینا چی شده؟ بسین نامزدی و باهاش به هم زد. چی؟ ولی چرا؟ چی شده؟ مگه اتفاقی افتاده؟ الینا به هم زنگ زد. فقط داشت گریه میکرد. شهزاد هرچی شده معلومه که خیلی بده. اما چرا این اتفاق افتاده؟ اون دوتا که مشکلشون رو حل کرده بودن مگه نه؟ شما چی فکر میکنید؟ به خاطر حنا دیگه. شهزاد این اصلا درست نیست. تو به اسین زنگ بزن و باهاش حرف بزن، همه چی رو بهش بگو. نکنه ما ناخواسته به اونا ظلم کنیم شهزاد. من به اسین زنگ زده بودم ولی جواب زنگامو نداد. نمیدونم حنا بهش چیا گفته که اون مجبور شده این تصمیم بزرگ رو بگیره. حتی به منم گوش نمیده. من خودم میرم ببینمش. اینجور حرفا رو نمیشه پشت گوشی زد. فکر کنم که باید بری. بعداً بهتون خبر میدم. از بس به شهزاد زنگ زدم خسته شدم. قبلا پیاممو جواب میداد، الان اونم جواب نمیده. من که الینا رو ول کردم. حتما مقصر اینم من میشم. نه شما بهش فکر نکنید. چطور میتونم فکر نکنم؟ شوهرم با دست خالی منو از خونه بیرون کرده. منم خونه مامانم میمونم چون که اون تنهاست و نگرانمه. من خودمم نگرانم. مامانم خیلی برام ناراحته، نمیدونم بهش چی بگم. پس تو دادگاه از شهزاد شکایت کنین، من حمایتتون میکنم. لطفاً داداش اسین به من از این توصیه ها نکن. من دلم نمیخواد سر و کارم به دادگاه بیفته. ما خانواده محترمی هستیم، این کارا رو نمیپسندیم. مثلا اون شهزاد خیلی آزادی خواهه و همیشه سعی میکنه از حق و حقوق زنها دفاع کنه. من که خجالت میکشم، باورم نمیشه که اون دوست منه. الینا زندگیمو نابود کرد. من فقط از مردم میشنیدم که میگفتن زنایی هستن که زندگی زنای دیگر رو نابود میکنن، ولی الان با چشام میبینم الینا به شهزاد زنگ میزنه و بهش پیام میده و علیه من تحریکش میکنه. زندگیمو داره نابود میکنه. من که واقعا میخوام الینا رو محوش کنم. این حرفا رو بذاریمشون کنم. من فقط واسه که یکم سبک بشم میام پیش شما. هوام دیگه داره تاریک میشه، بهتره منم برم خونه. چجوری میرین؟ یا آژانس میگیرم یا با تاکسی میرم. پس من شما رو میرسونم. نه خواهش میکنم، الان یه تهمت دیگه بهم میزنه. حنا خیره ایشالله. چمدون به دست اومدی اینجا؟ جریان چیه دخترم؟
اما شما اولین مادری هستی که میبینم با اومدن دخترش میگه خدا به خیر کنه. بقیه مادرها خوشحال میشن. برام میری با آب بیار. اینم همینجا باشه. آب بیارم؟ تو بگو ببینم چی شده؟ ببین مامان، اعصابم خیلی خورده. پس زیاد سوال و جوابم نکن. اون داماده عزیزتر از الماست منو کتک زده و بیرون کرده. چی؟ شهزاد کتکت زده؟ آره شهزاد، دفعه اولش نیست. هر وقت سر چیزی عصبانی میشه یا به هم طعنه میزنه، گاهی دعوا میکنه، گاهی هم صداشو برام بلند میکنه. حرفم با به میلش نباشه فوراً یه سیلی میزنه. امروز هم همین کارو کرد. نه حرفای علکی نزن. شهزاد همچین پسری نیست. اصلا از این کارا نمیکنه. من مطمئنم تو بهش بی احترامی کردی. حتما یه چیزی بهش گفتی. زبون تو هم که درازه. ماشاءالله 40 متر زبون داری. زبون درازی میکنم، خوبشم میکنم. شما بگو، اگه امروز بابای من و شوهر شما زنده بود و معشوقه قدیمیش زنگ میزد، شما چی کار میکردی؟ زبون نداشتی؟ اولا که من 40 متر زبون ندارم. دوما ازش میپرسیدم چرا باید با زنای دیگه حرف بزنه. زنگ زدن و حرف زدن معنی بدی نمیده. حتما یه دلیلی داشته. تازه تو خونه الینا مردم نیست. ممکنه یه کاری داشته باشه. تو اشتباه برداشت کردی. باید ازش میپرسیدی. گوش کن مامان، من الینا رو تحمل نمیکنم. شهزاد شوهر منه، الینا معشوقه قدیمیش. وقتی بهش زنگ بزنه من ازش حساب میپرسم. آخه دختره احمق، تو چرا خونتو با دستای خودت خراب میکنی ها؟ شهزاد خیلی پسر خوبیه. پاشو با هم دیگه بریم ازش معذرت بخوام. پاشو. چی؟ معذرت؟ واسه اشتباه اون؟ بمیرم ازش معذرت نمیخوام. حالا میبینی مامان، من بهش نشون میدم که حنا کیه. اون با من در افتاده. از این به بعد دیگه جرئت نمیکنه همچین کاری کنه. اگه 7 جدشو جلوی چشمش نیارم اسمم حنا نیست. این حرفای احمقانه چیه میزنی؟ دختر زده به سرش. تقصیر شهزاده که اینقدر بهت رو داده و نازتو کشیده. موقعیت خودتو فراموش کردی. اون خیلی بهت آزادی داده. آره تو راست میگی. همش اشتباه اونه. دختری بی ادب میگه معذرت نمیخوام. یه ذره عقل تو کلش نیست. کاش به جای اینجا میرفتم یه مسجدی جایی. الکی چمدون جمع کردم اومدم اینجا. اگه 2 کلمه حرف محبت آمیز نمیزنی حداقل اینا رو نگو مامان. حالا تلفنی هم نمیخوای حرف بزنی؟ داداش انگار یه قرن همدیگه رو ندیدیم. هیچی داداش، این روزا سرم خیلی شلوغه. ما دیگه خیلی خودمون رو درگیر کار کردیم مگه نه؟ شاید. راستش اسین، دلیل به هم زدن نامزدی با الینا چیه؟ هیچی داداش، ما نمیتونیم با هم تفاهم داشته باشیم. الینا دختر خیلی خوبیه. آره، تو که باید این حرفو بزنی. اگه تو نزنی پس کی این حرفو قراره بزنه؟ خوب و همه خوب میگن دیگه. دیگه کافیه شهزاد. من دوستی به پستی تو هیچ وقت ندیدم. تو از پشت به من خنجر میزنی؟ دختری که ازش خوشت میاد و میخوای برای من جورش کنی؟ آروم باش اسین، اصلا اینجوری نیست. بی خیال شهزاد، تو آدم کثیفی هستی. باورم نمیشه. اگه الینا رو دوست داشتی خودت میگرفتیش. چرا این وسط منو قاطی کردی؟ اون زرم داری بیچاره و بدبختش میکنی. اسین آروم باش، میتونم توضیح بدم. واقعا؟ چطور؟ میخوای برام توضیح بدی شهزاد؟ این چیه؟ یالا جواب بده، بگو این چیه؟ اینو حتما حنا برات فرستاده. این کار زشتو فقط اون میتونه بکنه. به من گوش کن، من بهت توضیح میدم. دیگه چی میخوای بگی شهزاد؟ چیو برام توضیح میدی؟ میخوای داستان جدید بسازی؟ یه قصه دیگه؟ چطور اینا رو توضیح میدی؟ اسین، آره من از الینا خوشم اومد وقتی اولین بار عکسش رو دیدم، اما
شهزاد، من دیگه هیچ اعتمادی به تو ندارم و هیچ کدوم از حرفاتم باور نمی‌کنم. داداش، من خاله شهنازو میارم پیش خودت ازش بپرس. کافیه دیگه شهزاد. دیگه هیچ وقت نمیتونی از من یه احمق بسازی. امیدوارم که دیگه همو نبینی. مواظب خودت باش. بسین، لطفاً به هم گوش بده. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. زن داداش، میدونین چرا بهتون زنگ زدم و زحمت دادم؟ میخواستم داستان جالب شوهرتون رو براتون تعریف کنم. چه داستانی؟ داستان خیلی جالبیه. شوهرتون بهم گفت که چطور از حنا به الینا تبدیل شدین، چطور بین اون دوتا قرار گرفتین و چطور اونو تو دام خودتون انداختین و بعد علی و الینا با هم ازدواج کردن و این قسمت تراژدیش بود. و بعدش هم که دیگه علی الینا رو طلاق داد و غیره و غیره و غیره. پس این چیزا رو گفت. آره تهمتای خیلی خوبی بهتون زد. اشکال نداره، من به این تهمت عادت دارم. بی خیالش، من که حرفاشو باور نکردم. نمیدونم چرا هر کی از را میرسه میخواد منو اذیت کنه. مامان بیوم با چه سختی منو تربیت کرد، منو فرستاد مدرسه، منو به یه خانواده بزرگ داد که دخترش زندگی راحتی داشته باشه. از کجا میدونست که دخترش اونجا یه روز خوشم نمیبینه؟ ببینید زن داداش، من همیشه کنارتون هستم، همیشه. فقط منتظر طلاق. وایسا عزیزم، وایسا. از صبح دارم بهت زنگ میزنم. کجا بودی؟ خب کی گفت زنگ بزنی؟ که اینطور دوباره من مقصر شدم. باشه، پس من میرم پیش شهزاد و همه چی رو براش تعریف میکنم که من و حنا از زمان دانشگاه با هم رابطه خیلی خوبی داریم. خب برو دیگه، معطل نکن. چرا فقط تهدیدم میکنی؟ من خودم دیگه باهاش نمیمونم. چه خبر شده؟ امروز خیلی شجاع و نترس شدی. مگه کیو دیدی؟ تو کارتو بگو. ای بابا، بازم لازمه بگم کارم چیه ها؟ اون کاری که ازم میخوای و دیگه انجامش نمیده. بس باشه، من فردا میرم پیش شهزاد و همه چی رو بهش میگم که چطور الینای بیچاره رو توسط من تهدید میکردی. چرت و پرتاتو تموم کن. چرت و پرتم در یه صورت تموم میشه. فردا ساعت 10 منتظر تماستم. حداقل 100,000 تا میخوام. خداحافظ. سلام، من منصورم. من دوست حنام. خیلی وقته که ندیدمش، پس فکر کردم بیام دیدنتون. به این بهونه با شما آشنا میشم. حنا گفته بود که شما شوهر دوستش هستید. آره. بفرمایید.
چه خدمتی ازم برمیاد؟ ای بابا، خدمتگزار شما که ما هستیم. فکر کنم الان سرتون شلوغ باشه. راستش منم یکی دوتا کار دارم. پس یه روز دیگه باز هم ملاقات میکنیم. به همین بهونه حرف از کارم میزنیم. دیگه میرم. راستی حتما به حنا سلام منو برسونی. لطفاً ادامه بدین. من انجام میدم. بفرما. تموم شد. همشو گذاشتی ماما؟ همشو گذاشتم. باشه، من به نجمه میگم بذاره تو ماشین. ارینا دخترم، این تو وسایل گرونی هست. میترسم که تو رو بخوام تنهایی با راننده بفرستم. مامان نگران نباشین، حواسم هست. دعا کنیم و تا وقتی که اسید نگرفتتش از اونجا بر نمیگردم. خیالت راحت. فکر نکنم خیلی طول بکشه. زود میام. باشه خوبه، خدا بخیر کنه. به سلامت بری و سلامت برگردی عزیزم. مراقب خودت باش. باشه؟ باشه. ای خدا، این مصیبت ها تموم نمیشه اصلا. همیشه باید نگران باشم. اوه. داداش خانوم بیرونه، چمدون آورده، بیارش. الو آقا یاسین، امانتتون رو آوردم. آره، ولی لازم نبود بیارینش. اتفاقا نیاز بود. وقتی رابطه ای نمونده پس نشونی هم نباید ببینه. باشه. من که بهت گفته بودم ادعای علکی نمی کنم. از پیش شهزاد اومدم. داری دروغ میگی. چون اگه همچین کاری میکردی اون بهم میگفت، اما هیچی نگفته. بهتره دست از این کارات برداری. به جون تا قسم. باشه اگه راست میگه خب ازش پول میگرفتی و جیبتو پر میکردی. چرا به من زنگ زدی؟ فکر کردم که به دوست قدیمیم خیانت نکنم. یعنی چی؟ یعنی این که هنوز بهش چیزی نگفتم. فقط سلام و احوال پرسی کردم. اما میتونم بیشتر از اینم حرف بزنم. خب چی کار کنم؟ ببین الان دیر نشده. فکراتو بکن. با من کنار بیا. وگرنه میرم همه ی واقعیت رو به شهزاد میگم. من تا حالا 100,000 تا بهت پول دادم، ولی الان هیچی ندارم. شهزادم بهم پولی نمیده. نه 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 نه، اونایی که گذشت و فراموش کن. وگرنه منم خیلی دفتری قدیمی دارم که بازشون کنم. الان فقط به خاطر باز نکردن دهنم پیش شهزاد دارم میگم یه فکری کن. چقدر پول میخوای؟ فقط 300,000 تا.
همین الان بهت گفتم شهزاد چی بهم پول نداده. خب شهزاد نداده که چی؟ حسین حتما بهت پول داده. این روزا که خیلی ملاقاتای طولانی باهاش داری. چی کار میکنی؟ دست از جاسوسی بر نمیداری؟ چی کار کنم؟ از بس که دوستت دارم باید حواسم بهت باشه دیگه. مراقبت از پرنده فراری مثل تو کار آسونی نیست. گوشی رو قطع میکنم. اگه میخوای قطع کن، اما یه چیزی رو با دقت گوش کن. علاوه بر شهزاد پیش حسینم میتونم برم. مامانم داره میاد، گوشی رو قطع میکنم، دیگه زنگ نزن. منتظرت میمونم. فعلا عزیزم. اما یه چیزی رو با دقت گوش کن. علاوه بر شهزاد پیش حسینم میتونم برم. چی کار کنم؟ هنوی تمام رشته هاشو پنبه کرد. فکر نمی کردم تا این حد بد شده باشه. شهزاد و خواهرش خیلی از دستش شاکی شدن. میخواین من کارشو براتون بگم؟ پس گوش کنید. ساعت 11 صبح از خونه میره بیرون و ساعت 10 شب برمیگرده. باشه ما جلوی تفریحشو نگرفتیم، اما خب باید حداقل حواسش به زندگی خودش هم باشه دیگه. درسته خاله؟ دخترای شریف و نجیب اینطوری رفتار میکنن، شما این وصلت رو جور کردین. اخلاق دخترتون رو گفتین اهل گشت و گذاره. علاقه داره با دوستاش ولخرجی کنه؟ نه دخترم لطفاً، این دفعه به خاطر من. خاله شناز بس کنین دیگه. من که بهتون گفتم ما تصمیم خودمون رو گرفتیم. به هیچ وجه دیگه نمیخوایم حنا تو این خونه بمونیم. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझा भूलता है और कोई हीर तेरी अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी रांझा भूलता है और कोई हीर तेरी दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया. بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.